این نوع شومینه‌های گازی با نام LCD گازی یا دیواری شناخته شده که گرمای مطلوبی ایجاد می‌کنند. این نوع شومینه‌ها قبل از نصب و راه‌اندازی نیاز به دیواره کاذب دارند. دیواره کاذب به دو منظور نصب می شود. اول اینکه کوره پشت شومینه و جای دودکش در آن تعبیه شوند و لوله گاز در آن مخفی شده و از پشت شومینه دیده نشود. دلیل دوم زیباسازی فضای منزل و محل نصب شومینه و دکور مورد نظر می باشد. جنس دیواره کاذب می تواند کناف باشد و یا از متریال‌های مثل دیوار 5 سانتی آجری، قوطی کشی، رابیت و گچکاری استفاده کرد که هر کدام مزایای خودشان را دارند. قبل از اجرای دیواره کاذب حتما باید نقشه طرح مورد نظر و نقشه پشت شومینه مورد نظر را طراحی و سپس آن را اجرا کرد. نقشه مورد نظر طبق اندازه شومینه خریداری شده از سایت شرکت دریافت گردد، به طوری که ابتدا اسکلت و سازی طبق طرح مورد نظر بسته می شود و قبل از پوشاندن ورقهای کناف ضد حریق حتما دودکش خروجی با گچ و سیمان به محل دودکش که در دیوار جاسازی شده نصب می گردد و سپس ورقهای کناف روی سازه های فلزی نصب می شود. حتما به قسمتی که شومینه از آن قسمت به سازه های پنل های کناف بسته می شود، سازه فلزی محکمی زده شود که وزن شومینه را تحمل کند. بعد از باز کردن بسته‌بندی محصول LCD گازی شرکت بیستون می توانید از داخل کارتون کارت گارانتی، هیزم سرامیکی نسوز، اتصالات و لوله‌های نصب و پیچ‌ها را درآورید و سپس مرحله به مرحله نصب کنید. بدین ترتیب که بعد از بازنمودن پلاستیک روی شومینه با احتیاط کامل شیشه جلویی شومینه که با برند شرکت بیستون شناخته شده را برداشته و در کنار قرار دهید تا بتوانید 6 عدد پیچ هود بالای شومینه را از داخل شومینه باز کنید. این اولین قطعه‌ای است که باید با احتیاط کامل به دودکش خروجی وصل شده و توسط پشم شیشه عایق بندی شود. هود که اولین قطعه به دودکش نصب می شود به سمت فضای خالی بالای دیوار هدایت شده و بعداً بدنه اصلی را در زیر آن قرار می دهیم. شومینه را در قسمت خالی که قبلا با کناف درآورده شده قرار دهید تا با جای دادن کل شاسی و بدنه نسوز به داخل دیواره کاذب و بعد از اندازه تراپی لازم برای جای اصلی شومینه که قبلا در روی شومینه تعبیه شده، محل ورودی گاز علامت گذاری می شود تا لوله ورودی در داخل دیواره کاذب باشد و در نمای بیرونی دیده نشود. بعد از سوراخ‌کاری روی کناف با اتصالاتی که شرکت قبلا پیش بینی کرده و در داخل کارتون قرار داده، ورودی لوله از یک طرف به شیر گاز مادر و از طرف دیگر به شیر کنترل ترموکوپل شومینه وصل می گردد. ضمناً می توان به جای لوله آلومینیومی فنری، لوله فلزی سنتی هم استفاده کرد. بعد از اینکه اطمینان حاصل گردید که جای دودکش با عایق بندی مناسب در جای خود وصل شده و بر روی لوله های گاز هم تست نشتی گاز انجام شد، شیر ترموکوپل با جرقه زدن استارت می‌خورد و شمعک شومینه روشن می‌شود. و بعد از بررسی روشن شدن شعله اصلی، هیزم‌های سرامیکی و یا سنگ‌های قلوه‌ای طبق سلیقه مشتری به شکلی روی کوره نسوز شومینه چیده می‌شود که مانع رسیدن اکسیژن کافی به مشعل شومینه نشود. هیزم‌های قطور به طور موازی با مشعل شومینه از طرفین شعله چیده می‌شود و هیزم‌های قطر کوچک در بالای آنها قرار می‌گیرد. در پایان شیشه جلو با احتیاط در جای خود قرار می‌گیرد. این شومینه به صورتی طراحی و ساخته شده که قسمت داخل کوره کاملا نسوز بوده و با حرارت بالا رنگ آن به هیچ وجه آسیب نمی‌بیند و قسمت بالای شومینه که بیشتر گرما از آن قسمت خارج می‌شود نیز کاملا لعابی و نسوز شده تا مشتریان با خیال آسوده از این محصول استفاده نمایند. بعد از مهر و امضا کارت گارانتی تحویل مشتری عزیزمان قرار می‌گیرد تا با اطمینان کامل از این محصول در فصول سرد سال لذت ببرند. بیستون، آشنای ایرانیان.